خب میرسیم به قسمت ارگومنتاسیون که خیلی قسمت مهمیه و رعایت و عدم رعایتش به نظر من خیلی نقش تعیین کننده خواهد داشت در نمره‌ای که میگیرید، چه تو امتحان شفاهی، چه تو تولید شفاهی و چه تو تولید نوشتاری. شما باید یاد بگیرید که اگر دلیلی رو میارید با کلمات مناسب، مفهوم و منسجم صحبت بکنید. قسمت اول کلماتی که برای دفاع از عقیدتون باید استفاده کنید. سمپلیکه پرسونلمان، یعنی به صورت شخصی وارد بحث نظرتون رو بگید. سلون موا، امون اوی دپره موا، به نظر من، همه اینا میشه. آنسکی مو کنسر، تا اونجا که به من مربوطه. ژسی دوی، من اینجوری فکر میکنم. ژستیم که نظر من اینه. که بچه‌ها اگر تو این بخش رو میخواید خوب یاد بگیرید، این کلمات رو توی ویدیو که تو ویدیو هستن، وقتی یه قسمت رو خوندین پازش رو بزنید، سعی کنید یک یا دو کلمش رو یا دو عبارتش رو برای خودتون بردارید، شروع کنید به مثال زدن و مال خودتون بکنید. قرار نیست همه اینها رو یاد بگیرید، به دردتون هم نمیخوره، ولی چند تاشو میتونید برای هر قسمت برای خودتون کنید و مثال بزنید. اینجا هم البته ما مثال داریم. En ce qui me concerne, je dois trouver une façon de m'expliquer avec des mots. یعنی تا اونجا که به من مربوطه، من باید یک راهی پیدا کنم که توضیح بدم حرفی رو که میخوام بزنم با کلمات. Donner son avis avec certitude. وقتی میخواید نظرتون رو با اطمینان بدید، مطمئنید کاملا. بعضی وقت شک دارید، بعضی وقت مطمئنید. Assurément, certainement, sans aucun doute, indubitablement, évidemment, incontestablement, manifestement, à l'évidence. همه اینا یعنی مطمئنم، بی شک، بی تردید. Je suis persuadé que مثلا، یعنی مطمئنم که. Je suis convaincu que. Je suis certain que. Il va de soi que، یعنی بدیهیه. Il est évident que. Il est certain. Indéniable. Indubitable que. پس نگاه چقدر ما جملات داریم. پس دیگه شما نباید تکراری استفاده کنید اگر میخواید در موقعیت مشابه استفاده کنید. Il va de soi que pour certaines situations vous devriez rechercher des conseils professionnels. میگه بدیهیه که برای برخی موقعیت ها باید به دنبال توصیه آدم های حرفه‌ای باشید. Donner son avis avec prudence. یه وقتی خیلی هم مطمئن نیستید، با احتیاط باید نظرتون بدید. Peut-être. Peut-être یعنی شاید. Sans doute. Probablement. احتمالاً. Vraisemblablement. Du moins. Tout au moins. اینا همش داره با عدم قطعیتی چیزی رو میگه. Emploi du conditionnel. همیشه شما میتونید کندیشنل رو برای چیزایی استفاده کنید که درباره‌شون مطمئن نیستید. پس ببینید چقدر ساده میکنه استفاده کندیشنل. یا il me semble que، به نظرم میاد. il est probable que، یعنی احتمال داره، محتمله که. یا il se peut que، یعنی دوباره ممکنه که. il est possible que. il serait étonnant ou surprenant que، یعنی خیلی شگفت آور خواهد بود، تعجب آور خواهد بود اگر، که میدونید بعد از برخی از اینا سوبژانتیو استفاده میشه. Il se peut que vous y trouviez la réponse à l'une ou l'autre de vos questions. یعنی احتمال داره که در اونجا شما پیدا بکنید جواب یکی از سوال هاتون. یعنی il se peut que احتمال رو داره بیان میکنه، یا پوسیبیلیته رو داره بیان میکنه، امکان رو داره بیان میکنه، بعدش هم سوبژانتیو استفاده شده. Organiser ses idées. خب حالا میرسیم به قسمت این که شما ایدهاتون رو مرتب کنید. چپن در قیچی نگی. شاید اصلا کلمه بلد باشید، گرامرتون ایناتون هم خوب باشه، ایده هم داشته باشید، ولی شلخته بگید ما نفهمیم چه اتفاقی افتاده. باید از این شکل استفاده. کومانسه. ارگومان اولی که میخواید بگید، یا وقتی میخواید اول بسم الله شروع کنید به صحبت کردن، چی میگید؟ Avant toute chose, au préalable, en guise de préambule, tout d'abord, en premier. همه اینا یعنی در وهله اول برای شروع. pour commencer, pour débuter. پس یه دونه از اینا، دو تا از اینا رو استفاده کنید برای شروع کردن. En premier lieu, یعنی در وهله اول, la politique monétaire a été axée sur la réalisation de la stabilité des prix. میگه در وهله اول سیاست پولی قرار گرفته روی محور
اجرای ثبات قیمت. اجوته اون ایده. حالا یه چیز رو گفتید اول، میخواید یه چیز دیگه بهش اضافه کنید. مطمئنا با یه دونه ایده کار شما راه نمیافته. همیشه باید 2 تا 3 تا ایده داشته باشید، 2 تا 3 تا دلیل داشته باشید تا بتونید همون زمان رو پر کنید، همین که صحبتتون مستدل‌تر باشه. puis سپس ensuite، همه اینا یعنی برای بار دوم میخوام بگم. en second lieu par ailleurs، از طرف دیگه. d'une part d'autre part، خیلی خوبه بچه‌ها. d'un côté d'autre côté، یعنی از طرفی فلان، از طرف دیگه فلان. اینو میتونید استفاده کنید. en outre، de sur quoi، j'ajoute que، یعنی اضافه میکنم که. از cela s'ajoute que، یعنی به این نکته اضافه میشه. il ne faut pas oublier non plus que، اینم نباید از یادمون بره. il ne faut pas oublier que les policiers ont le droit de poser des questions et de recueillir de l'information. نباید فراموش کنیم که پلیس یا ماموران پلیس این حقو دارن که سوال بپرسن و اطلاعات جمع بکنن. یادتون نره پاز بزنید، خودتون شروع کنید مثال زدن. ajouter une idée plus forte، یعنی وقتی میخواد یه ایده اضافه کنید که فکر خیلی مهمتره. à plus forte raison، à fortiori لاتینه خیلی قشنگ، البته تو نوشتار بیشتر شاید استفاده کنید. d'autant plus que، یعنی مثلا مضاف بر این که، افزون بر این که. mieux encore یا bien plus، پس دارید یه دلیل مهمتری رو بیان میکنید. مثلا چی میگه؟ nous regrettons les problèmes causés par cet adhérent d'autant plus que c'est un cas de récidive. میگه ما خیلی متاسفیم برای مشکلاتی که توسط این عضو پیش اومده. مضاف بر این که بار اولش نیست. achever، میخواید پایان بدید به صحبتاتون. enfin finalement en définitive en guise de conclusion somme toute، میبینید؟ یا pour terminer ou pour conclure، برای پایان دادن. pour conclure je dirais que le travail que nous faisions aujourd'hui est important. برای پایان باید بگم که، یا میگم که کاری که ما انجام میدیم، که nous faisons، کاری که انجام میدیم امروز مهمه. le pour ou le contre، موافقت یا مخالفتتون رو بیان کنید با یه چیزی. exprimer son accord، موافقت چی؟ absolument، قطعا، effectivement، exactement، parfaitement، évidemment. یعنی خیلی وقتی دیالوگی صورت میگیره خیلی خوبه که شما نظرتون رو بگید، موافقت یا مخالفتتون. اینها کلماتی که خیلی بهتون کمک میکنه. je partage le point de vue، یعنی میگه من موافقم با این نظر، با این. je partage l'avis، je partage l'opinion، j'approuve، من همه اینا یعنی موافقم. je partage l'opinion de mon collègue، il nous faut des lois plus dures pour lutter contre le crime organisé. با ایده دوستم همکارم موافقم، ما لازم داریم به قوانین سختگیرانه تر برای مبارزه با جرایم سازمان یافته. exprimer son désaccord، بیان کردن مخالفتتون. absolument pas، bien sûr que non، c'est faux، مخالفم، درست نیست. je rejette، je nie، je m'oppose à، je désapprouve، مخالفم. je condamne، محکوم میکنم. je déplore، je regrette، یعنی متاسفم برای این کار. personnellement je désapprouve la destruction d'êtres humains à des fins de recherche quelles que soient les circonstances. میگه شخصا مخالفم با نابودی انسانها به دلیل اهداف تحقیقاتی در تحت هر شرایطی. quelles que soient les circonstances. introduire une contradiction، بیان کردن یک تضاد. cependant، با این وجود. néanmoins، toutefois، en revanche، یعنی برعکس. au contraire، برعکس. pourtant، با این حال. اینا برای بیان نقطه مقابل ازش استفاده میشه. en revanche la crise économique a eu des effets directs sur l'augmentation du coût du risque. میگه برعکس بحران اقتصادی تأثیرات مستقیم داره روی افزایش بهای ریسک. éviter un malentendu، وقتی میخواد یه توضیح بدید درباره یه چیزی، میخواد از یه سوء تفاهمی جلوگیری کنید. non pas pour mais afin de، نه برای فلان کار بلکه برای فلان کار. loin de moi l'idée de، یعنی این ایده از من دوره، من اصلا همچی فکری تو ذهنم ندارم. afin d'éviter tout malentendu، به دلیل
جلوگیری از هر سوء تفاهمی فلان فلان فلان. Entendons-nous bien, comprenons-nous bien. Loin de moi l'idée de prétendre qu'il y a une solution facile. یعنی من هیچ وقت این نظر رو ندارم، تو ذهنم همچین فکر ندارم که یه دونه راه حل ساده‌ای وجود داره.